سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 100مین برنامه اپوزیت. بالاخره 100 تا شد. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در آخر برنامه یه خورده راجع به اپوزیت با هم صحبت میکنیم. در برنامه این هفته به موضوع قضاوت، عدالت و بی‌طرفی در قوه قضا پرداخته میشود و در همین زمینه به پرونده آقایان بیزه، سینمیم و میمهه معروف نیم نگاهی انداخته میشود. دوشنبه هفته گذشته یعنی 19 مرداد ماه رئیس قوه قضا گفت نباید اینطور باشه. نباید اینطور بشه که اگر یه مسئولی عرض میکنم حکمی علیه صادر شد همه قوه قضاییه را زمین و زمان را به هم بدوزه برای اینکه بگه این حکم غلطه، بگه این حکم خلاف شرع، خلاف قانونه. استغفرالله. قوه قضاییه نظام مقدس و حکم خلاف قانون. کدوم مسئولی در موردش حکم صادر شده که حالا داره زمین و به هم میدوزه؟ اصلا چی کار کرده؟ چجوری داره زمین و زمون رو به هم میدوزه؟ گاهی انسان میبینه یک کارهای رسانه‌ای عجیب و غریب میکنن، فیلم وداع درست میکنن برای اینکه یه جور تخریب کنن آرای قوه قضاییه را. فیلم وداع؟ کی ودا کرده؟ با کی ودا کرده؟ فیلم چیه؟ روشنی میبینن که انشاءالله به زودی سالم و با نشاط بیرون میایید و وارد جامعه میشید برای خدمت و خداوند اجر زحمات طولانیت رو فراموش نخواهد کرد. جامعه هم الحمدلله تا کنون متوجه شده و بیشتر متوجه خواهد شد که هر تو ذوق رفت. خداحافظ. این فیلم رو میفرمودن رئیس قوه قضا. واقعا فیلمی بازی کردن در این فیلم. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا خواهش میکنم تمام این فیلم رو پخشش کنید، به طور کامل پخشش کنید. پخش میکنه نمیکنه؟ نه انشاءالله نداریم. یعنی دیگه همه میدانند تحت تعالیم نظام مقدس انشاءالله برابر است با پیچاندن. حتی فرزند یکی از باخداترین مردان خدا هم این را میداند. اتفاقا صدا و سیما این فیلم رو پخش کرد، فقط بدون صدای آقا مهدی. اما از اونجایی که اپوزیت هدفش اطلاع رسانیه، این فیلم رو با صدای آقا مهدی بخشایش رو پخش میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. ملت بزرگ و فهیم ایران، اکنون که بر اساس حکم محاکم قضایی برای تحمل کیفری که آن را عادلانه و قانونی ندانستم بلکه اغراض سیاسی را در آن عامل اصلی می‌دانم مهیا گشته‌ام. در این فیلم ما فهمیدیم که مهدی هاشمی انشایش در حد سوم دبستان است. خلاصه آخر حرفای ایشون بعد از 2 دقیقه این بود که آقا فیلم دادگاه منو پخش کنید. آخه چرا ما این کارا رو میکنیم؟ بنا نیست که وقتی حکم قطعی شد همه بدون دنبال این که این رأی رو جوری خراب کنن، مخصوصا که کسانی که دستشون میرسه و توانایی دارن قصد دخالت در روند رسیدگی داشته باشن واقعا مقبول نیست. پس دخالت هم داشتن؟ و بعد رفتم خدمت آقا، شب تلفن کردم، فرداش رفتم گفتم مهدی اینو میگه، شما نظرتون چیه؟ گفتن نظر خودت چیه؟ من گفتم نظرم اینه. گفتم این نظر خودت هم این باشه من موافقم بکن. من گفتم نه منم نظرم اینه. شما اگر الان این پرونده ای که الان 15 سال دارن روش حرف میزنن، همه دنیا رو پر کردن، شما عفو کنید به شما صدمه میخوره، میگن رفیق بازی کردید. شما به من هم صدمه میخوره، میگن اعمال نفوذ کردن تو این پرونده. چقدر مردم دارن محکوم میشن، من یکی چرا این کارو بکنم؟ و من ترجیح میدم کمکی که شما میخواید بکنید دستور بدید دادگاهی باشه که واقعا مستقل باشه، قاضی فرمان نبره کار هرچی فهمید. فهم قاضی رو ما قبول داریم، قاضی باثبات عادل باشه، همین برای من کافیه. اگرم علنی کنید دادگاه رو که مردم هم بدونن، اگر مهدی آدم بدیه بهتر بشناسنش، اگرم بد نیست بشناسن که تهمت ها دروغ همه شده.
ایشون همینه پسندید، گفت منم نظرم همینه و قرار شد برای محاکمه دیگه. حالا بقیه‌شو من نمیگم. خوب شد واقعا دیگه بقیه‌شو نگفتیم. قاضی بی سواد بود و طرفدار بود و دادگاه مستقل نبود و دیگه چی می‌خواستیم بگین؟ ما برای اینکه برخی از مثلا فرض کنید که وابستگان خودمون را، بستگان خودمون را تبرئه کنیم، کل یک نظام قضایی رو زیر سوال ببریم، مسئولین قضایی رو زیر سوال ببریم. واقعا این سیستم قضایی با این کارنامه درخشان اصلا انصاف زیر سوال بره؟ هر کسی که محکوم میشه ممکنه وابسته به مسئولی هم باشه، ممکنه خودش هم یه مسئولیتی وقتی داشته بوده. این که نمیشه ما بگیم فقط احکام قضایی باید برای ضعفا اجرا بشه. بله این که نمیشه احکام قضایی فقط برای ضعفا اجرا بشه. مثلا برادر همین رئیس قوه قضاییه که یه نسبتی به برادرش داره، پرونده زمین خاریش در ورامین کلهم گم شده، برای همین هم هیچ دادگاهی براشون برگزار نمیشه که یه وقت خدایی نکرده احکام قضایی براشون صادر بشه. یا اون یکی برادرشون که فیلم باجگیریش در مجلس شورای اسلامی پخش شد، اصلا پرونده‌ای براش تشکیل نشد که یه وقت بعداً حرفی از توش در نیاد. البته قوه قضاییه به حمدالله محکم ایستاده، زیر بار حرفا نخواهد رفت و با اقتدار هم کارش جلو خواهد بود. منتها ما میخوایم این حرف روشن باشه که واقعا قوه قضاییه نسبت به برخی پرونده ها هیچ نظر خاصی نداره. اقتدار در تمام ارکان نظام مقدس به وضوح خودشو نشان میدهد. برای اینکه این موضوع بیشتر برای ما نمایان بشه و روشن بشه، چند تا پرونده قضایی در همین قوه قضا رو که الان در جریانه با هم یه نگاهی بهش میندازیم. سخنگوی قوه قضاییه امروز در جلسه‌ای با رسانه‌ها گفت اولین جلسه دادگاه بابک زنجانی 11 مهر برگزار میشه. چون اون صداقت لازم را در متهم، حالا حداقل بنا به نقل من عرض کنم، بازپرسشون عرض میکنم و کارشناسا عرض میکنم، نبوده، لذا نمیدانند که دقیقاً واقعا این پول رو چه کرده. تا الان بخشی از این پولها و بخش عمده او نه به دست نیامده که بالاخره کجاست. بله، متهم بیضه معروف، ایشون به تنهایی فقط در یک فقره حدود 3 میلیارد دلار از پول مردم ایران رو معلوم نیست چیکار کردن و به همین مناسبت حدود 2 ساله که مثلا دستگیر شدن و بعد از 2 سال قرار تازه اولین جلسه دادگاهشون برقرار شد و از اونجایی که اینجور پرونده ها معمولا 8-9 جلسه دادگاه براش برگزار میشه، یعنی حدود 2 سالم دادگاه هاشون طول میکشه و بعد از 2 سال قرار تعاوض یه حکمی براشون صادر بشه. سخنگوی قوه قضاییه در نشست خبری امروزش خبر داد آخرین جلسه دادگاه رئیس سابق سازمان تامین اجتماعی به اتمام رسیده و حکم او به زودی صادر می شود. از خود قاضی نشنیدم، از به اصطلاح مسئول بالاترشون شنیدم که آخرین جلسه دادگاه بوده، لکن ایشون درخواست کرده که من علاوه بر دفاعیات شفاهی که گفتم میخوام یک دفاعیه کتبی هم ارسال بکنم و حداکثر ظرف چند روز این دفاعیه کتبی خودم را ارائه میدم. دادگاه گفته من انشالله ظرف همین 7-8 روز آینده، 10 روز آینده اگر خدا بخواد حکم رو صادر میکنم و آخرین جلسه بوده. بعد اگه خدا بخواد قراره یه حکمی صادر بشه. اما حالا اصلا ایشون چیکار کردن در تامین اجتماعی که بردنشون دادگاه؟ مدیر عامل اسبق تامین اجتماعی در دادسرا سین میم امروز به شعبه 15 دادسرای کارکنان دولت رفت تا به اتهاماتش درباره پرداخت‌های غیرقانونی و واگذاری‌های غیر مجاز شرکت‌های تامین اجتماعی رسیدگی بشه. سین میم نام مستعار همون سعید مرتضوی خودمونه. ایشون پرداخت‌های غیرقانونی و واگذاری‌های غیر مجاز شرکت‌های دولتی داشتن. برای اینکه از ریز این تخلفات سر در بیاریم، بعد برگردیم به اخبار 2 سال پیش
چون الان زیاد راجع به ریز این تخلفات صحبت نمیشه. گزارش مجلس از حاتم بخشی در سازمان تامین اجتماعی. کمیته تحقیق و تفحص از سازمان تامین اجتماعی با انتشار گزارش 83 صفحه‌ای به تشریح تخلفات این سازمان پرداخت. در بخشی از این گزارش به قرارداد واگذاری انحصاری بیش از 100 شرکت به یک فرد حقیقی اشاره شده. همچنین بر اساس این گزارش پرداخت کارت‌های هدیه میلیاردی از دیگر تخلفات صورت گرفته در تامین اجتماعی. بیش از 100 شرکت تامین اجتماعی واگذار شده فقط به یه نفر و همین جوری هم به دوست و رفیقاشون کارت هدیه میلیاردی میدادن از حساب تامین اجتماعی. آقای نوربخش که گفته بود وارد حاشیه نمیشه، بالاخره طاقت نیاورد و رفت تو حاشیه و گفت که سازمان تامین اجتماعی در دوره مدیریت قبلی چک 3.5 میلیارد یورویی، یعنی چیزی حدود 14,000 میلیارد تومان، نزد بابک زنجانی به امانت گذاشته که هنوز دست بابک زنجانیه. اون بیش از 100 شرکت 138 شرکت هستن که اتفاقاً به همین آقای بیزه واگذار شده بودن که در این مورد هیچ اتهامی متوجه بیزه نشده تا حالا. به هر حال حدود 2 سال و اندی طول کشیده تا جلسات دادگاه به پایان برسه و انشاءالله اگر خدا بخواهد حکمش صادر شه. این آقای سین میم یعنی همین سعید مرتضوی اتهامات دیگه هم داشتن که برای بعضیاش پرونده تشکیل شده، برای بعضیش هم پرونده تشکیل نشده اصلا. مثلا ایشون متهم ردیف 1 قتل خانم زهرا کاظمی، عکاس و خبرنگار ایرانی کانادایی هستن که اصلا پرونده‌ای در این زمینه براشون تشکیل نشد. متهم به فروش سوالات کنکور دانشگاه آزاد بودن که در مورد اون هم اصلا پرونده‌ای تشکیل نشد و دادگاهی برگزار نشد. برای اتهام به شرکت در قتل حداقل 3 نفر در بازداشتگاه کهریزک هم دادگاه برگزار شد، ولی حکمی که صادر شد اوج بی‌طرفی و بی‌نظری قوه قضاییه رو به رخ جهانیان کشاند. انفصال از خدمات دولتی و پرداخت 200,000 تومان جریمه نقدی. به این میدونین چی میگن؟ عدالت مقدس. اما قوه قضاییه مستقل و بی‌طرف بعضی دیگه از پرونده ها رو هم یه جور دیگه ای میپیچونه. اما در مورد این دکل ها باز چون این هم مورد پرسش ما بود از آقای زنگنه و ایشون هم توضیحات دادن. ایشون فرمودن که دارن دکل خریداری میشه، تمام قسط ها هم تا تصفیه پرداخت میشه، اما دکل به ایران تحویل نمیشه. فرمودن پرونده در مجاری قانونی و قضایی در حال پیگیری است. میفهمید که الان آخرین وضعیت سازمان بازرسی کل کشور داره رو موضوع کار میکنه، اعلام هم شد، پیگیری هاش به نتیجه رسید، انشالله اعلام خواهد شد. انشاءالله. از اونجایی که معنی انشاءالله تقریبا برای همه آحاد ملت مسجل شده، خبرنگاران در مواجهه با این پاسخ سعی میکنن خیلی محتاطانه یه خورده دیگه پیگیر بشن. متهمین شناسایی شدن دارن پیگیری. افرادی در رابطه در معرض اتهام هستن که سازمان بازرسی داره دنبال میکنه. یه بخشایش هم با دادستانی تهران با همکاریشون یا بخشی از دادسراهای ما داره دنبال میشه که در صورتی که به نتیجه رسید که باز خود اون هم گزارشات کاملا بتونه متقن و مستندی باشه، انشالله به اطلاع عموم خواهد رسید. انشالله. بازم انشالله. جالبه یه دکل نفتی که وسط دریا میذارن که پولش از ثروت‌های ملی مردم ایران پرداخت کردن گم شده و معلومه که این وسط یه کسایی زیر آبی رفتن، اما قوه قضاییه مستقل میاد میگه یه افرادی در معرض اتهام قرار دارن و اصلا نمیگه که این افرادی چه افرادی هستن، کیان، چجوری این کار کردن، فقط میگه در معرض اتهامن. اگرم بیشتر پیگیری کنی رسما آب پاکی میریزن رو دستت. اختلاس 70 میلیاردی روی میز قاضی سراج. به گفته رئیس سازمان بازرسی کل کشور این پرونده مربوط به یه بدهی بانکی در کرج بوده که متهم بعد از گرفتن مبالغ مختلف به خارج از کشور متواری شده. سراج گفته این پرونده در حال بررسیه و تا زمانی روشن شدن همه ابعاد پرونده جزئیاتش محرمانه میمونه. جزئیاتش که یه جورایی جزء کلیاتش به حساب میاد، یعنی کدوم برادر ولایت مداره با ایمانی این پولا رو برداشته رفته، محرمانه میمونه. در مورد دکل‌های نفتی هم به همین دلیل ما متوجه نمیشیم که افرادی کیا هستن و اونم محرمانه است. در مورد ساخت و سازهای بی‌رویه و بی حساب کتابی که اطراف شهرها و در طبیعت هم انجام میشن که با مجوز هستن و بعداً غیر مجاز خوانده میشن،
برای همینه که هیچ وقت هیچ مسئول مجوز دهنده‌ای نامش در نمیاد، چون اونم محرمانه است. هویت مسئولینی هم که مسئول زمینخواری‌های 1000 هکتار در اقصا نقاط ایران هستن محرمانه است. خلاصه از اینجور پرونده ها در قوه قضاییه فراوان است. اما برگردیم به داستان آقا مهدی خودمون. ایشون اصلا جرمشون چی بود؟ ایشون 3 جرم داشته و طبق ماده 134 قانون مجازات اسلامی که اگر چنانچه کسی تا 3 جرم داشته باشه، بر اساس این ماده هر یک از جرائمش مجازات مستقل میگیره و اشد مجازات در اون قسم رو میگیره. 3 جرم داشتن که قرار هر کدوم رو به اشد مجازات برسن مستقلاً. چی بوده این جرماشون؟ یکی بحث اختلاس بود، یکی بحث ارتشا بود و یکی بحث مسائل امنیتی. اختلاس، ارتشا یعنی رشوه گرفتن و مسائل امنیتی. حالا اشد مجازات گرفتن؟ ببینید ایشون یه اختلاس طبق قانون اگر چنانچه توأم با جعل باشه بین 7 سال تا 10 سال هستش. اگر بدون جعل باشه 5 سال تا 10 سال هستش. عجب قانون عادلانه‌ای واقعا. اگر یه بدبختی دزدی کنه دستشو قطع میکنن. اخیراً در مشهد پا هم قطع کردن. بعد اون موقع اگر یه کسی اختلاس کنه که رقمش حداقل 50-60 برابر اون دزدی هست، حد اکثر 10 سال میره زندان. تازه اگر بره. به این میگن قانون مقدس. خب در مورد پرونده آقا مهدی چه حکمی داده شد؟ طبق ماده 134 قانون یعنی حاکم موظف 10 سال رو بده. در مورد رشوه هم همینطور. طبق قانون اگر چنانچه کسی رشوه گرفته باشه از یک مبلغ بالاتر که این مبلغ همون بالاتر از اون مبلغ قانونی هستش نصابش، از 5 سال تا 10 سال هست که طبق این ماده 134 باید 10 سال بدن. خب تا اینجا طبق همین قانون مقدس ایشون باید حداقل 20 سال حکم گرفته باشه. گرفت؟ اما در مقام اجرا یکی از اینها که بالاترین هست او اجرا میشه، یعنی 10 سال اجرا میشه عملاً. چی؟ یعنی در مقام اجرا نصف حکم میپره؟ چه جالب واقعا. اما اجرای همین حکمم برای پسر یکی از بنیانگذاران انقلاب واقعا تعجب آوره. اونم در قوه قضاییه عدالت محوری که تا الان مثالاشو دیدیم. یعنی وقتی برای قاضی مرتضوی انقدر رعایت میشه، چطور پسر آقای هاشمی رفسنجانی میفته زندان و این حکم در موردش اجرا میشه؟ این معما رو آقای سیروس آریا یکی از دوستان مجازی یه جوابی بهش داده که یه جورایی جور در میاد. این جواب رو براتون از رو میخونم. در زمانی که بیژن زنگنه وزیر نفت دولت خاتمی بود، یک قرارداد عظیم صادرات گاز با یک شرکت اماراتی به نام کرسنت بسته شد. تا اینجاش که خیلی هم خوب. این قرارداد 25 ساله بسته شد. خیلی هم عالی. ولی یه نکته جالب توی این قرارداد گنجونه شده بود. اونم این بود که به جای اینکه قیمت گاز به صورت شناور و متناسب با افزایش نرخ جهانی محاسبه بشه، قیمتش به صورت تقریبا ثابت تعیین شده بود. جوری که بعد از چند سال پول استخراج گاز هم ازش در نمی اومد. چه برسه به سود. خلاصه آش اونقدر شور بود که بعد از انتقادات رسانه‌هایی مثل کیهان، صدای حسن روحانی که اون زمان دبیر شورای عالی امنیت ملی بود هم در اومد و به خاتمی اعتراض کرد و هشدار داد. حالا تا اینجاشو داشته باشین، بریم یه گوشه دیگه از این جهان پهناور ببینیم چه خبره. توی کشور نروژ وقتی داشتن حسابهای مالی یکی از شرکت‌های بزرگ نفتی خودشون به نام استات اویل رو بررسی می‌کردن، به چند تا پرداخت مشکوک برخوردن. قضیه رو دادگاهی کردن و از مدیران اون شرکت بازجویی کردن و تهش معلوم شد که بله، این پول‌ها به حساب یه بابایی به نام عباس یزدان پناه واریز شده تا بتونن توی توسعه پارس جنوبی با ایران همکاری کنن. حالا عباس دیگه کیه؟ نروژی‌ها آمار میگیرن میبینن این بابا توی ایران هیچ کار است. میگن این که کاری نیست، پس واسه چی بهش این همه رشوه دادین؟ میگن این بابا واسطه ما با جونیور بوده. جونیور دیگه چه جونوریه؟ میگن نمیدونیم، ولی هر وقت با این جونیور جلسه میذاشیم کارا ردیف میشد. لامصب خیلی نفوذ داره تو ایران. ماجرا واسه ایران هم جذاب میشه.
آمار میگیرن میبینن بله عباس قصه ای ما همکلاسی دوران مدرسه و دانشگاه و رفیق کودکی و بزرگسالی گرمابه و گلستان آقا مهدی خودمونه، مهدی هاشمی رفسنجانی. عکس مهدی رو میفرستن نروژ، میگن جونیور این بود، میگن خود به زر سوختشه. خلاصه معلوم میشه که مهدی شیتیل میگرفته و از این ور با بیژن هماهنگ میکرده و کارا رو راستوریز میکرده. حالا پرانتز بسته، برمیگردیم به قصه خودمون. ولی گند قرارداد کرسن در اومد که آخه چطور ممکنه مدیران نفتی ما اینقدر ابله باشن که زیر بار همچین قرارداد فاجعه باری برن. شاخک‌های خورده تیز شد. حتی مشخص شد که توی قرارداد اولیه کرسن حق فسخ قرارداد وجود داشته، ولی طی الحاقیه ششم قرارداد که بعداً بهش اضافه کردن، اولا حق فسخ از ایران سلب شده و ثانیاً فروش گاز ایران به امارات منحصراً در اختیار شرکت کرسن قرار گرفته. خلاصه تابلو بود که بعضیا در داخل دارن واسه امارات خوشرقصی میکنن. کاشف به عمل اومد که کرسنت هم چند تا پرداخت کلفت به حساب عباس داشته. واسه همین دولت محمود میزنه زیر میز قرارداد و میگه چون روند انعقاد قرارداد غیر قانونی بوده عمرن اجرایش نمیکنیم. دو تا علت هم داشت. یکی همون ضررهای اقتصادی سنگین به منافع ملی بود، دومیش هم اعتراض مشتریای دیگه گازمون بود. خب حق فسخ که نداریم، پس چجوری میتونیم قصر در بریم؟ یه راه داره، اونم اینه که ثابت کنیم یه فساد در انعقاد قرارداد رخ داده و قانونی نیست. دولت زد زیر میز و گفت مهدی و بیژن قانون رو زیر پا گذاشتن و رشوه گرفتن و قرارداد رو حواس. کرسنت شکایت کرد دادگاه لاهه. 2 مرحله دادگاه لاهه به نفع ما تموم شد تا اینکه دیدین حسن آقا بیژن قصه ما رو نامزد وزارت نفت کرد. مجلس هم رأی اعتماد داد. آقا بیژن 2 مرتبه شد وزیر نفت. عباس هم که کلی اعتراف داشت و میتونست با یه بازجویی ساده جونیوری بسازه که 100 تا جونیور دیگه از بغلش بزنه بیرون، ناپدید شد و بعدش گفتن توی دبی به طور کاملا اتفاقی کشته شده یا خودکشی کرده. بگذاریم. امارات رفت لاهه و گفت دیدین ایران داره خالی میبنده و همش سیاوازیه. اگه واقعا خلافی رخ داده پس چرا جونیور داره راست واسه خودش میگرده؟ بیژن هم که دوباره شده وزیر نفت. لاهه هم دید راست میگن ها. این بود که این بار توی دادگاه لاهه محکوم شدیم و به گفته وزیر ارشاد دولت شیخ حسن فعلا واسه دستگرمی حدود 40-50 هزار میلیارد تومان ناقابل جریمه شدیم و تخمین زده میشه که چند برابر دیگه هم جریمه خواهیم شد. حالا ایران فرصت محدودی داره واسه اعتراض و ارائه لایحه به لاهه. بیژن که وزیر و فعلا کاریش نمیشه کرد، چون اگه اونو بزنن زمین احتمالاً میگه کیا اونو اغفال کردن و احتمالاً خیلی‌ها شک دارن که بیژن اونا رو هم با خودشون میکشه پایین یا نه. واسه همین فعلا ایشون بالا تشریف دارن. میمونه جونیور خودمون یا همین میمهه معروف. حالا بازم مهدی خودمونی تره و میتونه یه حکم کوچولو موچولو رو تحمل کنه، اونم نه کل حکم رو. شیخ حسن و دوستانش امیدوارن با این شگرد محکومیت کوچولو موچولو برای مهدی هاشمی شیره سر لاهه بمالن و بتونن از زیرش بکشن بیرون. مهدی هم بقیه محکومیتش رو تو جزایر قناری میگذرونه. نویسنده متن سیروس آریا. البته این بخش از نوشته ایشون بود. خب اطلاع رسانی صدم اپوزیت هم در اینجا به پایان میرسه، اما چند کلمه حرف آخر با شما. اپوزیت در 7 جون 2013 یا 17 خرداد 1392 متولد شد. دلیل تولدش هم احساس مسئولیت، وظیفه و یا شاید هم عشق بود. احساس مسئولیت در برابر کودکانی که کنار خیابون کار میکنن، گل میفروشن، آدامس میفروشن و نمیدونن که تقاص چی رو دارن پس میدن. احساس وظیفه در قبال نسل بعدی که قرار در این خاک زندگی کنه و عشق به فرهنگ و تاریخ درخشان ایران. امیدوارم که بشه این برنامه رو ادامه داد. حرفای دیگه‌ای هم بود که می‌خواستم این هفته بهتون بزنم ولی فعلا گذاشتم برای یه وقت دیگه. ممنون از اینکه پذیرای اپوزیت بودین در این مدت و تا دیدار دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش.